دوستان عزیز روزتون بخیر، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدین به کانال فایتر دیلی. من مزدک هستم و توی این ویدیو میخواستم در مورد فایت الکساندر اوسیک و تایسون فیوری صحبت کنم. فایتشون قراره فردا شب توی شهر ریاض عربستان برگزار بشه. این دومی فایتشونه. اولین فایتشون 7 ماه پیش برگزار شد همینجا توی شهر ریاض عربستان و اونجا اوسیک اومد با سپلیت دسیژن یا رأی غیر متحد داورا تایسون فیوری رو شکست داد. اولین شکست تایسون فیوری اونجا رقم خورد و اوسیک اومد قهرمان بلا منازع دنیا شد یا همون قهرمان آن دیسپیوتد دنیا شد. ولی توی این یکی فایت هیچ قهرمان آن دیسپیوتدی دیگه وجود نداره، چون که 7 ماه پیش وقتی که اوسیک اومد بلا منازع شد، یه ماه بعدش اون میشه گفت اون سانکشنینگ بادی IBF یا همون ارگانیزیشن یا همون سازمان IBF اومد از اوسیک خواست که با با مدعی شماره یک اونا مبارزه کنه که فیلیپ هرگوویچ بود. اونجا اوسیک نمیتونست بره با اون مبارزه کنه، چون که توی قراردادش نوشته شده بود که اگر تایسون فیوری باخت و درخواست ریمچ کرد باید بیای بهش ریمچ بدی و تایسون فیوری اونجا اومده بود درخواست ریمچ داده بود و باید میومد این فایت هم انجام میداد مقابل تایسون فیوری، یعنی نمیتونه زیر در بره از اون فایت، از این فایت. و به خاطر همون دیگه اومد خودش کمربند رو واگذار کرد، اون کمربند IBF رو. و کمربند IBF هم یکی از اون 4 کمربندیه که شما باید داشته باشین و که چون که ببینید بچه، فقط کسی میتونه قهرمان آن دیسپیوتد دنیا باشه که 4 کمربند معتبر رو در اختیار داشته باشه. یکیشون IBFه که اونو همونجوری که گفتم اوسیک واگذار کرد، ولی خب حالا کمربندهای دیگر رو فعلا داره: WBC، WBA، WBO. اینجا الان بهتون نشون میدم همونجوری که میبینین. آره، این 3 تا کمربند در اختیار اوسیکه، یکیش هم در اختیار دنیل دوبوا است. چون که دنیل دوبوا اینجا من بهتون نشون نمیدم اتفاقا. بذار اینجا بهتون نشون بدم. چون که دنیل دوبوا، ببینین این دنیل دوبوا است، اومد با هرگوویچ مبارزه کرد و هرگوویچ رو شکست داد و شد قهرمان IBF. و تو فایت قبلیش هم که دیگه همونجا که دیدیم اومد بعد انتونی جاشوا ناکوت کرد. ولی خب بچه‌ها، ما بحثمون امروز سر فایت اوسیک و تایسون فیوری. البته اینم بگم که دنیل دوبوا واسه این فایت اونجاست، داره نگاه میکنه و احتمال داره که حالا امیدواره که بعد از این فایت بیاد با قهرمان این فایت مبارزه کنه، کمربندش رو یونیفای کنه. چون که مثلا اینجوری در نظر بگیریم اگر دوباره اوسیک بیاد فیوری رو شکست بده، دیگه ریمچی وجود نداره. یعنی حالا تا جایی که من احتمال داره دوباره ریمچ برگزار کنن، چون که خیلی فایت بزرگی میشه مخصوصا اگر تایسون فیوری بیاد ببره. اگر تایسون فیوری ببره، اون موقع فایت سومشون رو برگزار میکنن. ولی اگر اوسیک دوباره بیاد ببره، این پرونده رو کامل ببنده، مطمئن باشین که دنیل دوبوا امیدواره که اوسیک بیاد باش یونیفای کنه که دوباره قهرمان آن دیسپیوتد دنیا مشخص بشه. ولی خب حالا بچه از اینا بگذریم، بریم وارد فایت اوسیک و تایسون فیوری بشیم. یه نکته جالبی که اینجا باید بهش دقت کنین اینه که بچه‌ها، این فایت میتونه فایت آخر دوتاییشون باشه. حالا شاید هم نباشه، ولی خب شاید هم باشه، چون که فیوری که الان 36 سالشه، خیلی هم پول در آورده و اگر بیاد دوباره به اوسیک ببازه، مخصوصا اگر مثلا بد ببازه، امکان داره واقعا بازنشست شه، خدا میدونه. از طرف دیگه اوسیک هم تقریبا همه چی رو برده. توی کلاس وزنی پایین تر از این که همون دسته کروزر ویت یا همون دسته 91 کیلو بوکس، اونجا آن دیسپیوتد شد، قهرمان بلا منازع اون وزن پایین تر شد. بعد
اومد بالا، قهرمان آن دیسپیوتد هیوی ویت هم شد. این کار ساده ای نیست و کار هر کسی نیست. منظورم اینه که اگر دوباره بیاد اوسیکو شکست بده، دیگه چی داره واسه بردن؟ متوجه همه چی رو برده. و دنیل دوبو هم که اومدم گفتم همین یه دقیقه پیش داشتم در مورد صحبت میکردم، دنیل دوبو هم قبلا شکست داده. یعنی الان اوسیک تقریبا همه رو داره روی دور دوم دوباره داره باشون بازی میکنه و شکست میده. این دومین فایتش با فیوری. قبل از این یادتونه دیگه مقابل انتونی جاشوا هم مبارزه کرده بود، جاشوا رو هم 2 مرتبه شکست داده بود، جاشوا اصلا قاطی کرده بود و فوق العاده فایتر باهوش و کاردرستیه الکساندر اوسیک. و منظور این که میتونه این فایت آخر دوتاییشون باشه. حالا ببینیم چی میشه. اوسیک که خودش، من پروموترشو که داشتم گوش میکردم و حرفای پروموترش میگفت آقا این میخواد ادامه بده. حالا ولی خب همه اینا حرفه، ببینیم چی میشه. آقا ما بذارین به جای این حرفا بیشتر از خود فایتشون لذت ببریم و این خودش فایتو حتی واسه من دیدنی تر میکنه، چون که من این ته ذهنم هم هست که امکان داره این فایت آخرشون باشه، پس بذار از این فایت لذت کامل رو ببرم. و اگر اوسیک بیاد این فایت رو ببره دیگه بچه ها باید بگیم باید به عنوان یکی از اسطوره‌های بوکس سنگین وزن، نه تنها سنگین وزن، یکی از اسطوره‌های بوکس بهش نگاه کنیم. چون که شما فکر بکنید با چند نفر از بهترین بوکسورای دوران خودش مبارزه کرده، کسایی که همه میگفتن اینا عالی هن. مثلا انتونی جاشوا 2 مرتبه جاشوا رو شکست داده. دوبوها رو هم که دیدین جاشوا رو چجوری ناکوت کرد و الان یکی از اون فایترهای تاپ دنیاست. هرگوویچ هم زد، داغون کرد دنیل دوبوها رو هم متوقف کرد، اونم شکست داده. تایسون فیوری هم که تا به حال هیچکی شکست نداده بود رو هم شکست داد، خیلی خوبم شکست داد. طرفدارای تایسون فیوری داشتن فیوری رو با محمد علی کلی و این چیزا داشتن مقایسهش میکردن یواش یواش و تایسون فیوری اومد نشون داد که چرا تایسون فیوری توی این سالهای اخیر از این فایت دوری میکرده. یعنی دلیل داشت. تایسون فیوری میدونست این خیلی فایتر سختیه، بنابراین به خاطر همین خیلی از این فایت یه جورایی دوری میکرد. حالا چه جوری دوری میکرد؟ تو مذاکرات خیلی سنگ مینداخت تو راه. و ببین بچه من از تایسون فیوری خیلی خوشم میاد، از اوسیک هم خیلی خوشم میاد. با دوتاییشون از فایتاشون خاطرات خیلی زیادی دارم، ولی جایی که باید بیام انتقاد کنم و اشکال بگیرم میام این کار رو انجام میدم. خب من میدونم تایسون فیوری یک شومن، علاوه بر اون خیلی بوکسور تاپی هم هست، یکی از بهترین سنگین وزنای باید بگیم تاریخ هم هست. چون ببینین اولندش که آدم نمیتونه انکار کنه اینو. خب بعدش هم یعنی اگر مثلا توی اون دوره‌های قدیم هم مبارزه میکرد، من نمیگم میومد تایسون و محمد علی کلای اینا رو توی دوران اوجشون میزد، ولی خب خیلی راحت هم فایت راحتی هم مطمئنم نبود واسه اونا. من از اونا بیشتر خوشم میومد. اگه با اونا مبارزه کردم من میگفتم شاید اونا، ولی خب منظورم اینه که من الان اومدم گفتم شومنه، منظورم این نیست که مثلا فایتر خوبی، بوکسور خوبی نیست، برعکس خیلی هم بوکسور خوبیه، ولی خیلی بازی در میاره و توی مذاکرات و ستاره خیلی بزرگیه، یه جورایی مثل کانر مگرگور بوکسه میشه گفت. فایتر رو خیلی جذاب میکنه، ترشتاکای خیلی جالب انجام میده، خیلی چی میگن خیلی چرب زبونه، ولی با همه اینا توی مذاکرات خیلی کارا رو سخت کرده توی این سالهای اخیر. ببینین من گفتم اوسیک توی فایت قبلی اومد بلا منازع شد، بعد از 1999 به این ور حساب کنیم میشه 25 سال
طول کشید تا ما دوباره قهرمان بلا منازع داشته باشیم. و توی این 6 سال اخیر مثلا بخوایم حساب کنیم، ما توی این 6 سال اخیر من تایسون فیوری یا یکی از اون دلایلی میبینم که توی این 6 سال اخیر نتونستن، یعنی این بلا منازع بودن رو همینجوری عقب انداختن. این همیشه یکی از اون دلایلی بوده که این اتفاق نیفتاد، یعنی دوتا قهرمان کمربنداشون رو با هم یونیفای نکردن و قهرمان بلا منازع مشخص نشد. قبل از اوسیک انتونی جوشوا کمربندا دستش بودن و یه کمربند دست فیوری بود، ولی فیوری هیچ زمانی توی مذاکرات با اینا به نتیجه نمیرسید، همش زور میگفت میام نمیام، میدونید. و مثلا میگفتن آقا بیایم پولا رو نصف کنیم 50-50، میگفت نه مثلا من 80-70% مال من. بعد اونا میگفتن خب ما هم نمیایم. یعنی مثلا تو مذاکرات هم خیلی اذیت میکرد. و فایت قبلی هم، حالا بچه من دارم خیلی حاشیه میرم، ولی خب فایت قبلی هم با اوسیک وقتی که ست شد، اوسیک رو قشنگ نزدیک 1 سال الاف کرده بود. یعنی اومد میگفت باید مبارزه میکنم، بعد یوهی رفت با انگانو مبارزه کرد، بعد با انگانو قبل از انگانو هم یه تاریخ مشخص کرد واسه فایتش با اوسیک. بعد دوباره اومد بعد از انگانو گفت که نه من الانم نمیتونم، من هنوز یکم مصدومم، دوباره فایتش عقب افتاد. یعنی اوسیک چند دفعه کمپ تمرینی و اردوی تمرینیشو عقب انداخت به خاطر تایسون فیوری. و این گله‌ایه که من از تایسون فیوری دارم. یعنی اینجاست که من یکم بهش حمله میکنم که چرا همیشه اینقدر اذیت میکنه. ولی خب خدا رو شکر در نهایت فایتشون درست شد و دم عربستانیا گرم که اومدن این فایت رو درست کردن، چون که اگر ترکی الشیخ نبود و عربستانیا نبودن اصلا این فایت اتفاق نمی افتاد. ولی خب دیگه اینجا اومدن قشنگ اون پولی که میخواستن، هر چی میخواستن بهش دادن، گفتن آقا بیا دیگه هیچ بهانه‌ای نیست دیگه، باید بیای مبارزه کنی. دمشون گرم اومدن این فایت رو درست کردن و در نهایت فایتشون درست شد و دیگه همونجوری که گفتم 7 ماه پیش اینا فایتشون انجام شد و اوسیک اومد با سپلیت دسیژن بردش و خیلی هم به نظر من خوب بردش خودش، تا جایی که حالا من یادمه خیلی سریع فایت قبلیشون رو دوره میکنم، بعدا میریم در مورد این فایت هم صحبت میکنیم. خب فایت قبلی 3 راند اول مال اوسیک بود. اگر از من میپرسین اوسیک خیلی یه جورایی فشار آورده بود روی تایسون فیوری همجوری عقب عقبی مبارزه میکرد و کار زیادی انجام نمیداد، خیلی هجومی بود اوسیک توی اون 3 راند اول. ولی بعد یهویی ورق برگشت و اون موقع تایسون فیوری بود که چند راند فایت رو تو دست گرفت، میشه گفت تا راند 6. یعنی تا راند 6 من 3-3 یه جورایی حساب کرده بودم، ولی دوباره بعد از راند 7 دوباره اوسیک ورق رو برگردوند و دوباره فایت رو تو دست گرفت. اونجا واقعا تعجب کردم، من گفتم دمش واقعا گرم اوسیک. و توی راند 2 هم نزدیک بود ناکوتش کنه، همونجوری که اگر یادتون باشه فایت اولشون رو دیده باشین، نزدیک بود ناکوتش کنه که خودشو تایسون فیوری داشت تلو تلو میرفت رو تنابا خودشو نگه داشته بود. آخر راند 9 هم بود و یهویی مثلا چند ثانیه قبل از این که واقعا بیاد اون تیر خلاص رو بزنه و اون مشت آخر رو بزنه و تایسون فیوری رو بندازه، یهویی داور پرید وسط اینجوری کرد تموم. من گفتم شاید تموم شد یه لحظه، ولی بعد اومدن گفتن که نه، مثلا حالا داور اونجا ناکداون حساب کرد که یه جورایی وقتی که داور اونجوری میپره وسط اصلا یه جورایی انگار فایت تمومه، فایت رو تموم شده حساب میکنن. ولی خب داور پرید وسط اینجوری یه لحظه اینجوری کرد، ولی بعد یهویی گفت که شروع کرد شمارش معکوس. ولی بعد وقتی که من رفتم خوندم اینجوری برداشت کردم که کمیسیونای ورزشی جاهای مختلف، حالا توی آمریکا و این طرف اون طرف، قوانین خاص خودشونو دارن. مثلا بعضی از اون ایالت‌های آمریکا یا اون کمیسیون‌های ورزشی که اونجا دارن فعالیت میکنن، مثلا
این هم ناکداون حساب میکنن. خب حالا خودش جای بحث داره که اونجا حالا اومدن حال دادن به تایسون فیوری یا نه. تو MMA هم ما میبینیم که مثلا بعضی از ایالت ها قوانین دیگه ای دارن. مثلا هفته پیش که داشتیم در مورد کوبی کاوینگتون رو صحبت میکردیم، دانا وایت رئیس UFC اومد گفت که اگر فایت کوبی کاوینگتون توی نوادا، ایالت نوادا ادامه اونجا برگزار میشد، اونجا دکترها استاپ نمیکردن، چون که اونا اینقدر خون دیدن و اینقدر این چیزا اتفاق افتاده و تجربهشون بالاست که الکی نمیان فایتی رو استاپ کنن، مثلا فایتای مهمو. ولی مثلا اون تو ایالت فلوریدا برگزار شده بود، یه کمیسیون ورزشی دیگه مال یه ایالت دیگه، قوانین فرق میکنه. دکتر اومد داخل، اون زنه اصلا ترسیده بود، یه همه خون دیده بود و اینا، یعنی اصلا یکم چندشش گفت نه همین الان استاپش کن و اینا. و به خاطر همین منظورم اینه که خیلی جا خیلی چیزا فرق میکنه. من اون مثال یوهی زد به ذهنم گفتم و اینا، ربطی به باکس نداشت. ولی خب راند 9 فایت اوسیک و فیوری، اولین فایتشون، حالا بعضیا میگفتن شاید باید اونجا داور اومد فایتو استاپ کرد، یه جورایی با اون کارش اومد تایسون فیوری رو نجات داد از اینکه نوکوت نشه، چون که دیگه اینقدر تلو داشت میرفت و خودشو گرفته بود این ور اون ور، امکان داشت یه مشت دیگه واقعا بندازش و دیگه نتونه ادامه بده. حالا بزن این خودش منو وارد بحث بعدی میکنه. قبل از اینکه اونجا وارد اون بحث بشم، تا بزن اول این فایتر رو تموم کنم. من تا راند 9 اومدم، میگفتم 3 راند اوسیک، 3 راند فیوری، بعد از 7 دوباره اومد تو دست اوسیک. راند 9 هم شما ناکداون هم حساب کنین میشه 10-8. خب و اون راندای آخر یعنی 10 و 11 و 12 حداقل من 2 راندشو میدادم به اوسیک، یعنی حداقل من اینجوری تو ذهنم بود. و چیزی که اینجا میخوام بگم اینه، فایت اولشون شد سپلیت دیسیژن، من اونجا حداقل 2، مثلا بگو 2 3 5 بعد از وایس ببینم 3 7 8 9، خدایش من 8 راند رو میدادم به اوسیک تو فایت قبلی. ولی اینو میخوام بگم، یکی از داورا اومد رای داد به تایسون فیوری، یعنی اومد گفت که تایسون فیوری اومد اون فایتو برد. من واقعا نمیدونم اون چه فایتی رو دیده بود. کسایی که اون فایتو دیده باشن دیگه، اگر نمیدونم دیگه چی بهتون بگم. اونجا به نظر من یکی از داورا واقعا یه جورایی به نظر میرسید که دوست داشت واقعا تایسون فیوری ببره. این چیزی که میخوام اینجا بهش اشاره کنم اینه که تایسون فیوری از جایی که یه ستاره خیلی بزرگ فایتر رو همیشه گنده میکنه، همونجوری که گفتم مثل کانر مکگرگور بوکسه، اون گلدن بوی ورزش بوکس، همه دوستش دارن. فایت قبلی هم همه طرفدار تایسون فیوری بودن، مثل همین فایت، نه رونالدو، نیمار، هر کسی رو که بگین. یعنی تو اون ویدیوهای قبلی که در موردش درست کردم لینکاشو میذارم زیر همین ویدیو که بریم بعداً ببینید اگر خواستین. ویدیو مال 7 ماه پیشه، هم قبل از فایتشون ویدیو درست کردم هم بعد از فایتشون، در مورد همه اینا صحبت کردم که چه کسایی دوست داشتن تایسون فیوری بیاد اون فایتو ببره. حتی توی این فایت من دیدم ترکی الالشیخ داشت فیس تایم با فیوری و اوسیک صحبت میکرد، داشت به فیوری میگفت، ببخشید داشت به اوسیک میگفت you ruin my plans every time، میگفت همینجوری داری برنامه‌های منو خراب میکنی. منظورش چیه؟ منظورش اینه که آقا من شاید برنامه‌های دیگه‌ای داشته باشم واسه تایسون فیوری، من شاید بخوام فایت دومشو با انگانو ست کنم، شاید بخوام یه سوپر فایت دیگه درست کنم. از این فایتایی که دیدیم مثلا تایسون فیوری هم خیلی از این فایتایی بعضی وقتا قبول میکنه که اصلا ربطی به بوکس ندارن، مثلا فایتش با انگانو اصلا یعنی همینجوری دستگرمی میخواست با انگانو مبارزه کنه، یه پول بزرگی هم به دست بیاره. به هر حال این دفعه هم من مطمئنم خیلی ها اکثرا دوست دارن در مورد تایسون فیوری بیاد ببره. دیروزم که داشتم پرس کنفرانسشون رو نگاه میکردم، خیلی پرس کنفرانس سوت و کوری بود. تایسون فیوری اومد فقط یک کلمه گفت،
اوسیک هم فقط اومد گفت که you're not alone. I'm I'm going to take you with me. I'm gonna there be I'm going to be with you. دیدین اوسیک همش میاد اینو میگه you are not alone. همش میاد همینو میگه. و از طرف دیگه فیوری هم هیچ حرف خاصی نزد. همش داشتن پروموتراشون بودن که داشتن صحبت میکردن. ولی اونجا همه داشتن در مورد تایسون فیوری صحبت میکردن. من تا اون پرس کنفرانس رو دیدم، حتی ادی هرن که دشمن با تایسون فیوری، پروموتر سابقش بوده، الان از هم خوششون نمیاد. اونجا نشسته. این انگلیسی ها یک آدمای مکارین، واقعا من دارم بهشون نگاه میکنم و کسایی که تا 2-3 سال پیش سایه همو با تیر میزدن، الان همشون دارن با عربستانیا کار میکنن، چون که بهشون دارن پول میدن. اینا الان یه جوری دارن پاچه خاری عربستانیا رو میکنن. من اینجا اشکال نمیگیرم از عربستان، من دارم از این انگلیسی ها چیز میکنم. مثلا یکی مثلا همین ادی هرن، یعنی واسه پول اینا دارن واقعا همه کار میکنن. میگفتم بهتون تایسون فیوری و ادی هرن اصلا سایه همو با تیر میزدن. حتی اون پروموتر تایسون فیوری، فرانک وارن، همه اینا با هم دشمن بودن. الان همشون یه جا نشستن. ولی خب امروز یا دیروز که داشتم پرس کنفرانس رو میدیدم، بدجوری اون حتی ادی هرن هم یه جورایی طرفدار تایسون فیوری بود. همشون دوستان تایسون فیوری بیاد ببره. و چون که میدونن بیشتر میتونن رو تایسون فیوری پول در بیارن. حقیقت دیگه اوسی که اصلا حرف نمیزنه، همش میگه you're not alone, I am feel. هیچ حرف خاصی نمیزنه. شخصیت خیلی باحالی داره ولی حرف زیادی هم نمیزنه. به خاطر همین مطمئنم خیلی‌ها دوست دارن تایسون فیوری بیاد ببره. حالا شاید هم بعضی ایده بیشتری باشه مثلا باش ارتباط برقرار کردن، از این کارهایی که همیشه انجام میده خوششون میاد. ولی خب توی این فایت این دفعه دیگه از این حرکات و چیزای خنده‌دار از تایسون فیوری نمیبینیم دیگه. مسخره بازی رو نمیندازه، جدی اومده و تموم تمرکزش روی این فایته. من توی این فایت اصلا ندیدم حتی یک لحظه هم مسخره بازی را بندازه تایسون فیوری. خیلی جدی بوده تو تموم پرس کنفرانس. همونجوری که میدونین این فیس آفشون امروز ما تو اینستاگرام گذاشتیم، 11 دقیقه طول کشید 11 دقیقه. و چیزی که از اوزیک خوشم میاد اینه که یکی از تنها کساییه که فیوری نتونسته بره رو مخش. از لحاظ روانی و از لحاظ منتالی خیلی قویه اوسیک. و اون چیزیه که فیوری همیشه میاد از این طریق اون جنگ روانی هم با حریفاش میبره. مثلا مقابل وایلدر، مقابل هر کی که مبارزه میکنه، مقابل کلیچکو، مقابل همشون میره رو مخ حریفاش، کارهایی که انجام میده، حرفایی که میزنه. ولی نمیتونه بره رو مخ اوسیک. حتی جایی که مثلا با هم خوشوبش میکنن، میخندن، تو این فیس آفایی که مثلا میشینن دور یه میز همینجوری صحبت میکنن و اینا، یکم میگن میخندن، ولی خب در نهایت یعنی اونجا وقتی که خوشوبش میکنن و اینا، من احساس میکنم فیوری خیلی زرنگه. مثلا یکم بهشون نزدیک میشه، بعد جای خودش دوباره یه روی دیگه بهشون نشون میده، یا مثلا یه چهره دیگه بهشون نشون میده، یا دوباره میره تو حالت کل کل کردن. اوسیک همیشه اون انرژی که تایسون فیوری با خودش میاره مچ میکنه، همیشه همون جوریه با تایسون فیوری. اون تعادل همیشه حفظ میکنه. تایسون فیوری اینجا باشه این اینجاست، اینجا باشه این اینجاست. اصلا اینجوری قشنگ اصلا نمیتونه بره رو مخ اوسیک. اینش از اوسیک واقعا خوشم میاد. همین درنتیل چند ماه پیش با داش کوچیکه تایسون فیوری قرار بود مبارزه کنه، اون که همش با یوتیوبرها مبارزه میکنه و اینا. و اون
داش کوچیکه تایسون فیوری زد در رفت، یعنی زد زیر فایت، گفت که آقا درنتیل اومد منو تهدید کرد، من باش مبارزه نمی‌کنم، چون درنتیل گفته بود حرف زیادی نزن، من ام ام ای کارم و امکان داره تو فایت بوکس اذیتم کنی، یه لگد میزنم تو صورتت. به خاطر همین حرف فایتشو کنسل کرد. بعد درنتیل اصلا خیلی شاکی شد. درنتیل اومد گفت که خانواده فیوری خانواده‌ای هستن که همیشه میخوان حریفاشون رو توی پرس کنفرانس‌ها بولی کنن، یعنی با قلدری و جنگ روانی میرن رو مخ حریفاشون، همیشه اون جنگ روانی رو میبرن. و خودش هم حالا کافی نیست، همیشه باباش هم هست. الان این دفعه باباشو ندیدم. وای بچه‌ها شانس آورد این دفعه باباش نیست. دفعه پیش خیلی حالا میگفتن شاید یک از اون دلایلی که شاید مثلا شکست خورد و اینا شاید پدرش بود، چون که پدرش هم همینجوری تو کورنرش بود، همینجوری حرف میزد. خب و مثلا این حرف مربی اصلیشو نمیشنوید. اونجا مثلا مثلا تو اون راندایی که واقعا داشت به ضرر تایسون فیوری پیش میرفت، مربیش اونجا تو کورنرش بود میخواست حرف بزنه، مربی که چند سال باهاشه، فایتای خیلی بزرگی باهاش برده، و یهو مثلا سر کله باباش میومد پیدا میشد، پدرش میومد یه حرفی میزد، اصلا همه چی خراب میکرد. این دفعه پدرش نیست. یادتونه از دفعه پیش یک کله زده بود به یکی از هم تیمیای اوسیک، شاید به خاطر اون الان نیاوردنش، شاید نمیدونم عربستان چه جوری و اینا. پدرش که اصلا نمیتونه آمریکا بره، چون اونجا خلافکار بوده، زندان بوده و اینا، اصلا پدرش رو تو آمریکا راه نمیدن. عربستان فکر نمیکنم، عربستان من فکر میکنم حتی به خاطر تایسون فیوری هم شده باشه میتونستن اون راه بدن. حالا نمیدونم شاید نرفت این دفعه، احتمالاً میاد. به هر حال اینم از این. چی میخواستم بگم الان؟ دیگه چی داشتم میگفتم؟ بچه الان وارد چیزای دیگه هم میشیم الان. خب آره در مورد جنگای روانی و این چیزا صحبت کردم. یه چیز دیگه که به نظر من واسه تایسون فیوری یه مقدار سخته اینه که برخلاف تموم حریفایی که قبلا با تایسون فیوری مبارزه کردن و فیوری همیشه از اونا سرتر بوده، یعنی تو تموم چیزایی که قبلا از حریفاش سرتر بوده اینجا از این سرتر نیست. منظورم چیه؟ مثلا ببینید فیوری همیشه با حریفایی که قبلا مبارزه میکرده مثلا یا بوکسور بهتری بوده، یا سرعت بیشتری داشته، یا فوتورک بهتری داشته، یا حرکت بهتری داشته، چون که یه فایتر خیلی گنده 206 سانتی متر، 2 متر و 6 سانتی متر اونجوری که من خوندم تایسون فیوری، و با اون قد و قوارش خیلی خوش تکنیکه، خیلی فرزه، خیلی سریعه. متوجه؟ یعنی در مقایسه با خیلی از این سنگین وزنا. و مثلا شما فکر کنید وقتی که داشت مقابل وایلر مبارزه میکرد، وایلر از وایلر خیلی بهتر، چون وایلر بیشتر به خاطر اون قدرت نوکوتشه که خیلی معروفه. مثلا اونجا از وایلر خیلی بوکسور بهتری بود، یعنی اگر بخوایم همه چیزش رو حساب کنیم. متوجهین؟ یا مثلا از اون دریک چیزورا یا حالا اون دیلیان وایت یا حالا حریفای سابقش. ولی اوسیکو نمیتونیم اینجوری در موردش بگیم. اوسیک اینجا اوسیکه که از این بهتره و اومد واقعا نشون داد. اوسیک هم فایتر باهوشیه، هم حرکت خیلی خوبی داره، هم سرعت خیلی زیادی داره، هم روحیه جنگجویی خیلی بالایی داره، خیلی سفته، خیلی سرسخته. تا به حال حتی یک بارم ناکداون نشده. و توی فایت قبلی هم اینو فراموش کردم بگم، توی راند 4 5 6 اینا که گفتم اومده بود تو دست فیوری، درست یادتون باشه برین نگاه کنین و چند ضربه خطا میزد، همینجوری داشت خطا میزد به اوسیک. داورم هیچی نمیگفت، یعنی مثلا ضربه میزد زیر بیزبند اوسیک یا زیر خط کمربند اوسیک، زیر نافش همینجوری ضربه میزد. چند بار حتی یه جا پایین زد، اصلا زد تو پاش، اینقدرش از قصد میزد. و
کلا ببینین آدم، من دیدم کارهای مثلا کثیف بکنه، اگر درست یادتون باشه حتی اورنج زد به انگانو، یعنی قشنگ اینجوری بوم، اینجوری مثلا اورنج زد به انگانو. و مطمئن اونا که فایت انگانو رو دیدن میدونن اومد قشنگ آرنج خوابون تو صورت انگانو که خطای محض داشت. اینجا MMA که نیست. اگر MMA خوب دستکشاتون رو در بیارین اون موقع انگانو یه 2 تا لگد بهت بزنه. ولی خب از این کارا انجام میده دیگه واسه یه برد. و حالا چه فرقی داره با فایت قبلی، چه تغییرایی ایجاد کرده تایسون فیوری؟ من یه مسابقه داشتم با تایسون فیوری گوش میکردم. خب البته خب خبر اینم خیلی جاها زدن و اومد گفت که این دفعه سنگین تره. خب اینجا نوشته بودم الان وزنش چقدره. ببین بچه ها بذار اینو بهتون بگم. تایسون فیوری سومین باری که با دیانته وایلر مبارزه کرد 120.6 کیلوگرم بود و تا به حال اینقدر سنگین نبود. یعنی این سنگین ترین وزنیه که تا به حال توی دوران حرفه‌ایش داشته، 125.6 کیلوگرم. ولی اینجوری که خودش میگفت، توی یه مسابقه داشتم باش گوش میکردم و میگفت که I'm a 20 stone man. stone یه واحد وزن، حالا به جای پوند و کیلوگرم و این چیزا این انگلیسی ها stone مثل سنگ حساب میکنن، ولی 20 stone منظورش 127 کیلوگرمه. یعنی حتی از اون سومین باری هم که با وایلر مبارزه کرد این دفعه سنگین تره، 127 کیلوگرم. و اینم بگم که اوسیک فایت اولش با فیوری 101.4 کیلوگرم بود، میگیم 101.5 کیلوگرم بود. این دفعه هم البته خب شنیدم که حتی پروموتر اوسیک هم میگفت که این دفعه یه مقدار سنگین تر وارد شده، از دفعه پیش سنگین تره. ولی خب من دارم با خودم فکر می‌کنم یعنی چقدر سنگین تر؟ میگیم 5 کیلو هم روش، مثلا میگیم 105 کیلو، 106 کیلو. این دفعه تایسون فیوری 127 و این خودش باعث شده که الان خیلی‌ها بگن آقا الان تایسون فیوری میخواد فقط بره واسه ناکوت کردن اوسیک، چون که خودش هم داشت تو مصاحبهش میگفت که شما فکرش بکنید من یه مشت بهش وارد کنم، یه مرد 127 کیلویی ضربه بزنه به اوسیک، مطمئنم میتونم بهش آسیب برسونم. و خیلی هم اومده حرف زده دیگه. حالا مثلا من میام نابودت میکنم از این حرفا و حرفای زیادی زده. یعنی خیلی جدی اومده گفته که میگفت که یه حرف خیلی قشنگی میزد تو مسابقه‌ای که داشتم گوش میکردم و میگفت میخوام خیلی چیز باشم، خیلی با کینه مبارزه کنم. میدونی خیلی با کینه و دشمنی اینجوری مبارزه کنم، یعنی یه خیلی شاکیه، میخواد خیلی با اون حس چجوری میگن انتقامجویی مبارزه کنه. و میگفت که 3 ماه اصلا با خانوادم صحبت نکردم، یعنی با زنم 3 ماه صحبت نکردم، رفتم تو کمپ اصلا تلفنمو بستم، اصلا با کسی صحبت نمیکنم چون که تموم تمرکزم روی این فایته. من الان میخوام برم جنگ، نمیخوام مثلا برم با زنم صحبت کنم، نمیخوام عشق و این چیزا ببینم. یعنی بدجوری خودش هم میدونه که دیگه اینجا مرگ و زندگیه واسش، یعنی دوران حرفه‌ایشو دارم میگم و یه اتفاقی هم که دفعه پیش افتاد و شاید حالا بعداً این خبر در اومد، الان خیلی‌ها دارن در موردش صحبت میکنن، اینه که تایسون فیوری میگفت که همون روزی که من با اوسیک فایت داشتم، خانومم که باردار بود 6 ماه بود بچهش سقط شد و اونجا حالا بچهش رو از دست داد. حالا خانومش که بچه 6 ماه تو شکمش بود، حالا اون بچه سقط شد و اینا. و حالا مثلا خیلی اومدن دارن در مورد صحبت میکنن، اسکار دلاهویا و خیلی های دیگه که آره خیلی
دمش گرم که اومد اون شب اونجا مبارزه کرد و اینو. دمش گرم اومد مبارزه کرد. آره ولی خب اگر کنسل میشد دیگه اصلا واقعا خیلی دیگه شاکی میشدن دیگه. اینقدر قبل از این اوسیک ببخشید اینقدر قبل از این تایسون فیوری همه رو اذیت کرده بود که دیگه یه جورایی واقعا دیگه نمیتونست بره کنار، حتی با اون اتفاق بدی که افتاد. حالا ولی خب باز هم دمش گرم که اومد مبارزه کرد. ولی خب بدون شک اینم میتونه روی اون داستان تاثیرگذار بوده باشه. الان توی این یکی فایت دیگه این حرفا نیست. یه دفعه هم قبلا با هم دیگه مبارزه کردن، دست همدیگه رو خوندن. فیوری هم همش یه جورایی من هم هر جا ازش شنیدم صحبت کنه یه جورایی داره صحبت میکنه که انگار فایت قبلی رو برده، مثلا یکم ضد من بودن، فقط با اختلاف یک امتیاز اومد منو برد و نتونست کاری کنه. حتی وقتی که داشتم تلو میرفتم و اینا نتونست منو ناکوت کنه، در حالی که همونجوری که بهتون گفتم اون داوره سری پرید وسط همه چی استاپ کرد، شب میتونست ناکوت بشه. ولی خب اینم بگم که واقعا سرسخته تایسون فیوری، خیلی فایتر سرسختیه. فایتش با دیانتی وایلدر، اولین باری که با دیانتی وایلدر مبارزه کرد، دیانتی وایلدر اون موقع خوب بود، یعنی الان خیلی دیگه افت کرده ولی اون موقع خوب بود، بدون شکست بود، یه جایی مثل تونی فرگوسون خودمون بود، الکوکوی خودمون بود. بچه راستی یادتون نره بچه، دمتون گرم، ممنون میشم اینجا ویدیو رو لایک کنین، اگر هم کانالمون رو تا به حال سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین بچه، دمتون واقعا گرم، مرسی. تونی الکوکویی هم قبل از اینکه بیاد به اون جاستین گیچی فلان شده ببازه خیلی اعتماد به نفسش بالا بود، ولی اونجا اومدن ازش سوء استفاده کردن و اومدن زدنش، تیم جاستین گیچی و همه اینا. و هیچی دیگه، اومدن اونجا کمربندش ازش گرفتن دیگه. بعد از اون الان رو دور باخته، حتی یک بردم نداشت، یعنی الان چند تا الان دیگه حساب باختاش از دستم خارج شده، 7 تا یا 8 تا رکورد باختو تو یو اف سی هم داره. قبلا رکورد بردش، الان رکورد باختو داره. وایلدر اون موقع یه جای مثل تونی بود مثلا، البته خب منظورم اصلا تا به حال نباخته بود خب، و دوباره این 60 اومد بالا. آقا من اصلا 60 هم نشون نمیدم، همینجوری میاد بالا لعنتی، بعدم باید اینو بیام درست کنم. به هر حال اونجا اومد فیوریو توی راند 12 آخرین راند زد، ناک داون کرد. منظورم اینه که اون موقع وایلر خیلی خوب بود، تا به حال شکست نخورده بود و هنوز فایتر خوبی اومد با فیوری مبارزه کرد. فیوری هم خب چند سال قبل از اون مشکلات روانی داشت، مشکل مواد مخدر داشت و اینا. بعد از چند سال برگشته بود. بچه‌ها بریم اون ویدیوهای قبلی منو ببینید، خیلی اطلاعات دادم تو اون ویدیوهای قبلی، من نمیتونم دوباره بیام همه چی رو تکرار کنم. لینکاشون رو میذارم زیر همین ویدیو. خب مطمئنم تو اون ویدیوهایی که قبل از فایت اول اوسیک و فیوری پر کردم اونجا در مورد اینا صحبت کردم که قبلا فیوری چیکار کرده، چجوری برگشته و این حرفا. به هر حال سرسختی فیوری رو میگفتم، توی راند 12 مقابل وایلدر بد ناک داون شد، اینجوری یوهی اصلا خوابوندش، بام اینجوری زد افتاد. من که گفتم تموم شد. داور شروع کرد شمردن، شمارش معکوس یوهی نمیدونم 5 بود تقریبا. داور داشت میشمرد از 10 به پایین، وسطاش یوهی تایسون فیوری دوباره بلند شد. واقعا کف کردم. دیانتی وایلر یکی از سنگین ترین ضربات تاریخ بوکس رو میزنه. تا قبل از اون همه رو تقریبا نوکوت کرده بود. بعد نوکوت هایی که یعنی اصلا واقعا همه پن میشدن و از اون نوکوت های خطری. ولی خب تایسون فیوری منظورم اینه که دوباره بلند شد و ادامه داد. سرسخته واقعا، ولی خب همونجوری که بهتون گفتم اوسیک هم خیلی سرسخته. الان همونجوری که بهتون گفتم احتمال داره که واقعا برنامه فیوری این باشه که
توی همون 6-7 راند اول کارو تموم کنه آقا، بره از جسه و قدرت و اون قد و قوارش استفاده کنه و بزنه، حالا بره واسه ناکوت کردن اوسیک. حالا این چیزی که اکثر کارشناسای دنیا هم دارن میگن، شاید اون وزن زیادی که این دفعه به دست آورده به خاطر این بوده که برنامهش و گیم پلنش واسه این فایت قرار عوض بشه و خودش میگفت آره این راند 13 واسه من. یعنی منظور 12 راند رفتیم الان دور دوم و ببینیم و تعریف کنیم. آقا اصلا ساده نیست، کار ساده اصلا نداره. نمیدونم بچه ها چه چیزی، بذارین نگاه کنیم ببینیم چقدر رأی دادن به اینم باید بعدم بگم، یه چیز دیگه باید بگم اینجا ببینم. چرا نمیزنه اینجا تو کامپیوتر؟ مثل که اینجا اون نظرسنجی رو نمیزنه لعنتی. ولی فکر می‌کنم اکثر بچه‌ها رأی داده باشن به اوسیک. بذار من یه لحظه ببینم بچه‌ها چی رأی دادن. بچه‌ها من هرچی من میگم آقا شانس بیشتر رو من میدم به اوسیک. من شانس بیشتر میدم اوسیک آقا. بذار اینجا نگاه کنم. بابا اگه من اینو دیدم ای توف تو شانس، من میدم اوسیک. 63% اوسیک، 37% فیوری. اینجوری بچه‌ها رأی دادن. من بعید میدونم، من دیدم خیلی‌ها مثلا این کارشناسا و این بوکسورا میگن که اوسیک میاد نوکوت میکنه فیوریو. من فکر نمیکنم اونجوری بشه بچه. من فکر میکنم شاید با دسیژن اگر فیوریو نوکوت کنه که اصلا میشه اولین کسی که تا به حال فیوریو نوکوت کرده. یعنی کار ساده‌ای در پیش نداره. به هر حال اینم از این. یه چیز دیگه که اینجا میخواستم بگم بچه، بذارین اینو ببندم. اینه آقا، میگن توی این فایت میخوان از هوش مصنوعی استفاده کنن واسه رأی دادن به این فایت و چی میگن امتیاز دادن توی این فایت. میخوان از هوش مصنوعی استفاده کنن. این خبر رو آقای ترکی علالشیخ اومد داد توی توییتر. اینجا هم الان بهتون نشون میدم. اینجاها نبید، اینجاها بید. آره، میگه واسه اولین بار در تاریخ بوکس یک داور مجهز به هوش مصنوعی که بی‌طرف هست، یعنی طرف هیچ کدومشون هم نیست و هیچ خطای انسانی و هیچ تعصبی هم نداره، روی این فایت نظارت میکنه. حالا دیگه جزئیاتش رو ننوشته، ولی خب شاید بیشتر واسه بزرگتر کردن این فایت این حرف رو زده و این چیز جالبیه. الان این ترکی علالشیخ هم خیلی قشنگ داره این حرفایی رو میزنه، مثل این پروموترای بزرگ مثل حالا دانا وایت و کسای دیگه، داره فایتو گنده میکنه. حالا ببینیم چه جوریه، چه جوری میخوام با هوش مصنوعی بیان امتیاز بدن راند به راند. حالا گفته یک داور مجهز به هوش مصنوعی، یعنی اون این واسه اولین بار میخوام بیان اینو تست کنن. خب یه اکسپریمنته، فقط میخوام بیان اینو تست کنن. یعنی اون سه تا داوری که دور رینگ نشستن اونا هستن، اونا امتیازو میدن، ولی خب این یکی هم هست آقا. آره، فایت خیلی بزرگه بچه، عالیه. بچه دمتون گرم که تا اینجا نگاه کردیم. من میخواستم بیام خیلی سریع در مورد این فایت صحبت کنم، چون که خداییش میخواستم زودتر حتی بیام. بذارین دستمزدشون هم بگم.
آها اینجا فایت اولشون اینجوری که میگفتن 70% پول و تایسون فیوری اومد برد. خب و 30% رسید به اوسیک، ولی اوسیک چون که میخواست بیاد این فایتو به هر قیمتی که بود بیاد و انجام بده، اومد این فایت انجام داد. گفت میخواد به من کمتر پول بدین، بیا به من کمتر پول بدین، من میخوام آن دیسپیوتد بشم آقا. یعنی زیر بار رفت، اومد مبارزه کرد و برد. الان این دفعه پیشم 150 میلیون دلار اون وسط بود. یعنی مثلا بگین حدود 100 میلیون دلارشو این فیوری برده. الان واسه این فایت میگن مقدار بیشتر رو اوسیک قراره ورداره. اینجوری همونجوری که میبینید نوشته که اوسیک should earn a greater percentage. این دفعه میگن نزدیک 191 میلیون دلاره. خدای بزرگ، میتونه با این پول قشنگ بزنه اوکراین رو آباد کنه. یعنی حداقل 100 میلیون خورده، بالا 100 میلیون گیره اوسیک میاد احتمالاً. به هر حال اینم از این آقا. میخواستم در مورد دستمزدشون هم بگم. بچه‌ها لایک و سابسکرایب ممنون میشم، فراموش نشه. دمتون واقعا گرم. میخواستم زودتر این ویدیو رو پر کنم، ولی آقا بعضی وقتا آدم نمیرسه دیگه. بچه‌ها من یه هفته طوفانی رو پشت سر گذاشتم، نرسیدم، وگرنه زودتر میخواستم بیام. دمتون گرم، مواظب خودتون باشین بچه‌ها. تا ویدیوی بعدی میبینمتون. خدافظ.